يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي وأني بها مغرم عاشق. فقه عقیده را یاد نمیگیره، توحید نمیفهمه، قلب داره اما موحد نیست. این چه قسم انسان است؟ این نمی دوزخی هست. ولهم اعین لا یبصرون بها، چشم داره لکن به چشم خود حقیقت ها را دیده نمیتونه. اگر یک عسکر امریکایی، مثلا بسیاری امریکایی را سعی کنی، اگر عسکر امریکایی اومد در افغانستان کشته شد مردار شد، باز نمی عسکر امریکایی که در افغانستان کشته شد مردار شد، باز میخیزه و امریکایی که اوه مردم به افغانستان سعی کرد زد پدر مرا کشت بیادر مرا کشت، باز بچهای فیلم ایندی میخیزه به نام از اون فیلم جور میکنه که اینه والا سعی. اما این خودی عسکر امریکایی که در افغانستان آمده و به هزارها نفر کشته و آدمای مظلوم، زن، طفل بیچاره بمبارد کرده، بازی را هیچ. یعنی اگر یک مسلمان یک اشتباه عادی میکنه، فیسبوک ها را سیل کنی پر است، اهل مسلمان ها را سیل کن. در یک مسجد یک خادم مسجد اشتباه کرد، برای وقت شیخ الحدیث جور میکنن. مساجد و مدارس و اسلام و مسلمان ها را میخواین بدنام بکنن. اما باز اگر یک کافر خیز به هزاران مسلمان کشت، مثلا استرالیا خیزن اعلان کردن که ما چند نفر کت تار کشتیم، کت بند بوت و کت تار و کت فلانی و کشتیم، بیگناه بودن. حتی امو کافرای استرالیا او را ملامت میکنه، لکن این دوزخی افغانستان باز دوباره از در فیسبوک خود یک جمله هم نشته نمیکنه. چرا این حق درک نمیکنه؟ ولهم اعین لا یبصرون بها ولهم آذان لا یسمعون بها. اگه به نقص مسلمان باشه زود میشنوه. مثلا یک مسلمان است که اشتباه عادی کرد، سرازود شروع میکنن، یکی بیگناه هست رو میگن. اگر یک نفر یک اشتباه هم کرد، انسان است، مسلمان است، در یک جای دبین چند میلیون مسلمان، یک نفر در یک جای یک اشتباه کرد، او باز اما اشتباه از رو به کل اسلام نسبت میده. لکن اگر کافرها هزار جنایت و تروریسم کردن، اگر اسرائیلی خیز صدها فلسطینی را کشت، اگر بشار الاسد خیز هزار سوریایی را بمبارد کرد، اگر حکومت عراق به هزاران مسلمان عراقی را کشت، و اگر این خارجی های دیگه به نام ناتو و فلانی و روس و فلانی به هزاران مسلمان را کشتن و خانه هایشان از بین بردن و طفلایشان دست جمعی در قبرها گذاشته میشن، بازوجه چی هست؟ ولهم آذان لا یسمعون بها، هیچ وقت رو نمیشنوه که بخیزه برازو بگه که خود تو هم ظالم هستی، تو هم جنایتکار هستی، تو هم خائن هستی.